الحمد لله القوي المتين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز و موحد، به فضل و کرم و احسان الله سبحانه و تعالی فعلا درس حدیث رو دوام این درس ها انشاءالله از کتاب مشکات، کتاب ایمان، از فصل دیوم در برای همون کبائر، گناه کبیره و علامات نفاق انشاءالله دوام میتیم. خب، بسم الله الرحمن الرحیم. فصل دیوم. عن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال يهودي لصاحبه: اذهب بنا إلى هذا النبي. فقال له صاحبه: لا تقل نبي، لأنه لو سمعك لكان له 4 أعين. خب، از صفوان ابن عسال رضی الله عنه روایت است که فرمود یک یهودی برای دوستی خود یا که برای همراه خود فرمود بیا همراه ما بریم به طرف همین نبی، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت. یک یهودی سنی او شریک دیگریش گفت بیا بریم همراه ما به طرف همین نبی. خب، که یهودی ها میدونستند که پیامبر صلی الله علیه و سلم نبی است، اما قبول نداشتن و این رو چیز نمی کردن. به همون خاطر او شریکش گفت که لا تقل نبی، نبی نگو. گفت پیشش رفتی نبی نگفت نامشه، یعنی انه لو سمعك لکان له 4 أعین، یعنی این منافق علامت نفاق هستی. به خاطر اینکه خلاصه اصلا منافق در ظاهر معنی نفاق همی است، ظاهرا نشان دادن ایمان در ظاهر و پنهان کردن کفر در داخل. برای که سن شریکش گفت که نبی نگو. گفت لو سمعك لکان له 4 أعین، کنایه عن السرور، یعنی اگر گفت بشنوه که پیامبر صلی الله علیه و سلم که تو را نبی میگوی 4 گوش میبروره، یا اینکه 4 چشم، یعنی منظور کنایه از خرسان، خیلی خرسان میشوه. سبحان الله. فاتی یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. بعد یک چیز نگفتن همونه که اکثر منافقینه که در داخل مدینه زندگی میکردن و همین کارهای نفاق را میکردن، اکثریت یهودی ها بودن. عرب خیلی کم منافق داشت. خب، با دیگریش گفت که اگر این که تو او را نبی بگوی او 4 چشم برای او میبوشه، یعنی کنایه از خرسندیش. فاتی یا رسول الله، پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدن هر دوی اونها. فسأله عن آیات بینات،
رسول الله صلی الله علیه وسلم رو از روی امتحان کردن، برای تعلیم گرفتن نه که تعلیم بگن نه چه درک بکنن، فقط هدف رو یک چیزی فهمیدن و ای را امتحان بکنن که کوی همی چیز یاد دوره ندوره یا که همی خلاص هم تو یک امتحان برای تعلیم بگیرن، برای این نه. اومدن پرسیدن که ما را از آیت های بینات، یعنی میگن که مراد به آیات بینات بعضی شارح های حدیث میگن که اینجا یعنی معجزه های نهگانه که در قرآن ذکر شدگی هستند، معجزه های عیسی علیه السلام، معجزه های موسی علیه السلام، چندین معجزه هایی که به پیغمبران دادگی هستند، پیغمبرای بنی اسرائیل. منظور اونها است که از اونها ما را خبر بده، یا اینکه منظور احکام عامه‌ای که در برگیرنده همه ملت است، همه احکامی که همه ملت در بر میگیره، حکم های شریعت را از اونها ما را آگاه بکه گفته و اونها را برای ما بیان بکه. بعد از او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که لا تشرکوا بالله شیئا، یعنی منظور به همه ملت و همه قوم همی است که باید که هیچ کس، نه یهودی، نه یعنی نه ارس، نه تاجیک، هیچ کس، نه هندو، هیچ کس باید نه عرب به الله شرک نیارن. یعنی شامل تمامی مجموعه ملت می باشه و امت می باشه که باید که به الله شریک نیاره. گفت چیزی رو ولا تسرقوا و دزدی نکنی، ولا تزنوا زنا نکنی، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، و جان و نفسی رو که الله کشتنش را حرام قرار دادگی را نکشی مگر به حق. یعنی اگر سابقا هم گفتیم در درس سابق که کسی که مثلا اگر که مرتد می شود بعد از ایمان آوردن و میکشته می شود، و اگر که خلاصه زانی، یعنی مردی که زنا میکنه، زن داره، با میروه زنا میکنه، او را کشته می شود، و کسی را ناحق میکشه و قصاص می شود. خب و دیگر این که گفت که ولا تمشوا ببریء الی ذی سلطان لیقتله، و گفت نبرید خبر یک آدم یا که نبرید یک آدمی پاک دامن رو، یک آدمی مثلا چی رو بیگناه رو ببری، این یعنی آدمی بیگناه که مرتکب همون گناه نشده است، پیش یک آدمی صاحب سلطنت، صاحب قدرت نبری او را تا اینکه او را بکشه. درست شد؟ یعنی ببری تهمتش بکنه که همین طریق کرده است، فلانی را کشته است، این طریق است، فلانی را زد است، کشته است، تا اینکه او را در عوضش بکشه. این کارا نکنی. ولا تسحروا، سحر جادو نکنی، گفت سحر جادو نکنی. ولا تأکلوا الربا، ربا نخری. ولا تقذفوا محصنة، یعنی یک زنهای پاک دامن رو با زنا چی نکنه، تهمت نکنه. خب ولا تولوا للفرار یوم الزحف الحرب مع الكفار، این در روز زحف، روز درگیری روی با کفار، پشت نگردونه، نگریزه. و علیکم خاصتا الیهود، یک خاص دیگر اونها را مورد خطاب قرار میده، یهودی ها رو میگن که ان لا تعتدوا فی السبت، در روز شنبه چی نکنه، تجاوز نکنه. یعنی همون روز شنبه که اونها رو احترام میدارن، در همون روز با چی نکنه، تجاوز نکنه که اونها میکردن. میگه قال فقبل یدیه و رجلیه، صحابی میگه که این دو نفر وقتی نصیحت های پیامبر صلی الله علیه و آله و این رو شنیدن، دستای پیامبر صلی الله علیه و آله رو و پاهای پیامبر صلی الله علیه و آله رو بوسه کردن. سبحان الله، بوسه کردن. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای اینها گفت که، و اونها گفتن که نشهد انک نبی، اکنون ما گواهی میدیم که تو پیغمبری. و
گفت که فما یمنعکم ان تتبعونی، پس چرا چی چیز شما را منع کرده که باز داشته است این که مرا چیکار کنه پیروی کنه؟ یعنی چی باعث شده است که مرا پیروی نمیکنی؟ چی منع کرده است شما را؟ اگر مرا گواهی میدهید که من نبی هستم، پس چرا مرا پیروی نمیکنه؟ گفتن که این داوود علیه السلام، پیغمبر ما داوود علیه السلام، سبب یعنی پیروی عدم پیروی کردن شو بیان کردن، گفتن که دعا ربه الا یزال من ذریته نبی، دعا کرده است به جانب الله که همیشه از ذریت او پیغمبرها از ذریت داوود باشند. یعنی این افتراء و یک دروغ بستن نسبت به داوود علیه السلام. داوود علیه السلام اینجا پناه گفته است که همیشه پیغمبرها از ذریت من باشند و از ذریت عرب نباشند گفته و همین خیل این خیل دعا کاغی نیست، یعنی افتراء کردن و دروغ بربستن به داوود علیه السلام. خب این وجه ابتناع همون از چیه؟ اتباع پیامبر صلی الله علیه و سلم است. و دیگه گفتن که ان تبعناک ان تقتلنا الیهود، اگر ما حضرت را پیروی کنیم یهودی ها ما را میکشن و ما میترسیم. و انا نخاف ان تبعناک ان تقتلنا الیهود، ما میترسیم که اگر ما را پیروی کردیم ما را یهودی ها میکشن. رواه الترمذی و ابو داود و النسائی. خب یعنی این دروغ، در قبلا هم گفته بودیم که علامت منافق دروغ گفتن است. اینها اومدن دروغ گفتن در سخن زدن شو، سخن گفتن دروغ میگن. داوود علیه السلام نگفته است که یا الله همه پیغمبرها فقط نبی ها از ذریه من باشن، غیر از ذریه من در اینجا نبی نباشه. این گپ گفتگی نیست، اومدن دروغ گفتن. خب از همین قبیل. خب وعن انس رضي الله عنه قال وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من اصل الايمان. از انس رضی الله عنه روایت است که فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند سه خصلت از اصل ایمان است. الکف عن من قال، یعنی بازداشتن دست آزار و اذیت از کسی که لا اله الا الله میگه، باید ما آزار و اذیت از او، یعنی تعرض به اهل اسلام مسلمان نکنیم، ظاهرا کسی مسلمان باشه. و گفت که لا تکفره، در دیگر روایت میگه لا نکفره بذنب، و گناه کبیره ما کسی را تکفیر نمیکنیم. خب خلافا الخوارج که به گناه کبیره تکفیر میکنن. ولا تخرجه من الاسلام بعمل، و یک عملی که یعنی غیر کفر باشه، عملی حرام انجام میده، زنا میکنه از قبیل، و همون کسی را ما از اسلام خارج نمیکنه دوره اسلام. و دیگه والجهاد ماض منذ بعثني الله الى ان يقاتل اخر هذه الامه الدجال، و جهاد جاری است، جهاد جاری می باشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت از زمانی که الله سبحانه و تعالی ما را مبعوث به پیغمبری کرده است جهاد جاری است تا اینکه آخرین همین امت با دجال می جنگن و می رزمن. لا یبطله جور جائر، این جهاد را باطل نمیکند. نه یگون آدم ظالم که در هر عصر بیا ای حکم شه و ای را چه باطل کردن نمیتونه. ولا عدل عادل، ولا یگون پادشاهی که عدل عادل باشه ای را نمیتونه بگه که تمام جهاد بیکاره، جهاد باطل، ای گپ نمیتونه گفته. ولی ایمان بالاقدار، و ایمان آوردن به چی؟ تقدیری بگیم که خیر، یعنی بان جمیع ما یجری فی العالم هو من قضاء الله و قدره، هر اون چیزی که در عالم جاری است رخ میتید از قضا و قدر الله سبحانه و تعالی می باشد. خب رواه ابو داود، امام ابو داود روایت میکنه تحت رقم 2532، و امام ابو یعلا موسی هم تحت رقم 4312، و امام بیهقی تحت رقم 10947. خب وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زنى العبد خرج منه الإيمان فكان فوق رأسه كالظلة، فإذا خرج من ذلك العمل رجع إليه الإيمان. رواه الترمذي وأبو داود.
از ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند هنگامی که زنا میکند یک بنده نعوذ بالله، ایمان از او از سرش خارج می شود، پس مثل می باشد یک سایبان در طور سرش، مثل یک سایبان. هنگامی که از همون عمل زشت بر می گرده، رجع الیه الایمان، رجوع میکنه ایمان به او. رواه ترمذی و ابو داود. خب و در اینجا در شرحش میفرمایند که یعنی خرج منه الایمان ای نوره و کماله او اعظم شعبه، یعنی بزرگترین شعبه ایمان یا اینکه کمال ایمان و نورش از او خارج می شود. یکی او حیا است، برای که در دیگه حدیث بخاری و مسلم اومده که والحیاء شعبه من الایمان، حیا یک شعبه از ایمان است، یک شاخه است. یعنی عمل انجام دادن عمل زنا نعوذ بالله این از آدم بی حیا و بی شرم سر میزنه، همین شعبه و شاخه در او یافت نمی شود. شعبه چی؟ حیا. خب فصل سيم از معاذ بن جبل رضي الله عنه قال اوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بعشر كلمات. از معاذ رضی الله عنه روایت است که فرمود وصیت کرد پیامبر صلی الله علیه و آله را به 10 کلمه. فرمود که لا تشرک بالله شیئا، با الله سبحانه و تعالی چیزی شریک قرار ندهی، و این قتلت او و حرقت، اگر چی ترا میکشاند یا که ترا علاود میزنند. یعنی این در اینجا فضیلت، اینجا فضیلت میگن یک چیزگر عظیمت، عظیمتن یعنی چیزی را به الله سبحانه و تعالی شرک قرار نده. یعنی در آیت قرآن آمدگی است که الله سبحانه و تعالی میگه که الا کسی که به الله سبحانه و تعالی مجبورت میکنه، اکراه یعنی میسوزاند، یا که از قبیل همین چیزت میکنه که به کشتن، که چیزی را به الله سبحانه و تعالی شریک بدی، در حالی که دلت مطمئن به ایمان است، اینجا الله رب العزت اجازت میتیه. لیکن عظیمتاً اینجا رسول الله صلی الله علیه و آله معلومش میگه که اگر که نگفتی و همینطور شهید شدی، خیلی درجات بلند است. خب و دیگه ولا تعقن والدیک، و نافرمانی پدر و مادر را نکن. و این امراک ان تخرج من اهلک و مالک، و اگر امر بکنه تو را اینکه یعنی خارج بشه ای اهل و از مالت، یعنی منظور اینجا با معصیت نه، با باز مثلا اگر سبب داشته باشه بگه که مثلا اهل یا اینکه داراییت را درای معصیت نافرمانی صرف بکن، مصرف بکن، اینجا اطاعت کردن نمیشه. در راه خیر و خوبی مصرف بکن، اونجا اطاعت میکنی. و همچنین او روز یک برادر سوال داده بود در موردی اینکه پدر و مادر امر کردگیان که یک انسان زن خدا طلاق بده. اینجا سبب باید شرعی داشته باشه، اینکه اگر مثلا یعنی از سببی که او انسان خوب نیست یا که چی است، یعنی بدراه است، اوجا اطاعت کرده می شود. خب و دیگه ولا تترکن الصلاة مکتوبة متعمدا، رسول الله صلی الله علیه و آله گفت که ترک نکن نمازی یعنی فرض ها رو قصدن، فإن من ترک الصلاة مکتوبة متعمدا، هر کسی که نمازهای فرضی را قصدن ترک میکنه، فقط بریئت منه ذمة الله، یعنی ذمه الله از او چی است؟ بری است. یعنی لا یبقى فی امن من الله، در امنیت و امن الله نمی باشه و انسان باقی نمیمونه دیگه. خب ولا تشربن خمرا، رسول الله صلی الله علیه و آله گفت عرق ننوش، شراب که فإنه رأس كل فاحشه، در سر هر یک فاحشه گناهی فحش فاحشگی همین شراب قرار داره. و ایاک والمعصیه، بر حذر باش از گناه کردن، فإن بالمعصیه حل سخط الله، و سبب معصیت و گناه یعنی جاری می شود یا اینکه می آید خشم الله سبحانه و تعالی. و ایاک والفرار من الضعف، و آگاه باشه که
در روز جنگ روپروی دشمن یعنی کفار و مرتدین ای جنگ نگریزی. و این هلک الناس، اگرچه همه مردم به شهادت برسند. و اذا اصاب الناس موت و انت فیهم فاثبت، هنگامی که مردم رو یک موت رسید و تو در بینشون باشی پس ثابت قدم باش. و انفق علی عیالک من طولک، و خرج بکن و مصرف بکن بر اهل عیالت از امون داراییت. ولا ترفع عنهم عصاک ادبا، یعنی عصای ادب رو از اونها بر ندار، یعنی در تربیت اونها کم مثلا جدی باش. ادب یعنی به پروایی زیاد نکن که هر چیکاری کنن بچه‌م گفته و مثلا چیز او رو هیچی نگوی، تو اینکه به همین سبب از جاده منحرف شون و دیگه در یعنی منظور که در تربیت اونها جدی باش. و اخفیهم، یا که اخیفهم فی الله، در باره الله سبحانه و تعالی اونها را بترسان از عذاب الله، از نافرمانی الله، همین چیزا را اونها را بترسان. رواه احمد. خب و دیگر از حذیفه رضی الله عنه روایت است که فرمود انما النفاق کان علی اهل رسول صلی الله علیه وسلم. حذیفه رضی الله عنه رازدار پیامبر صلی الله علیه و آله از جمله صحابیان جلیل است که می‌فرماید همان النفاق یعنی حکم النفاق بود در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، اما امروز باشه فانما هو الکفر او الایمان، امروز او یا اینکه کفر است یا اینکه او ایمان است. رواه البخاری، اینا امام بخاری روایت میکنه. خب یعنی همچنان که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک انسان ها را که مثلا عبدالله ابی بن سلول رو شخصا نامش گرفته بود، گفته بود که این سردار منافقای، و دیگر چندین نفرایی که در غزوه در یک غزوه که از اوس برگشتن و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اونها را به حذیفه رضی الله عنه معرفی کرد که نمی فلان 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 نامش و گرفت گفت منافقان، او را از طریق وحی مثلا چی کرده می شود، خلاصه گفته می شود که این منافق است، اسم منافقه با او کار برده می شود. اما امروز حذیفه رضی الله عنه گفت که این یعنی وحی نیست، ایرا فقط کسی که عملهایی که انجام میده یعنی خلاف شریعت اسلام است، از جمله کفر، از جمله مثلا چی شرک، اینها را به همون نام شرک و کفر نام برده می شود. گفته همین خیل حذیفه رضی الله عنه میفرماید. خب اکنون در باب رسیدیم، باب دیگم در این مورد در کتاب ایمان، باب وسوسه، در بیان وسوسه. درست شد؟ یعنی وسوسه هایی که خواتیری که خواتیرهای بد هستند، چیزهای بد، همین را میگن وسوسه، که در فکر انسان گاه و وقت خطور میکنه و میآید و انسان رو به یک کارهای چی میتیه و میدوره که همین کار بکنه یا اینکه مثلا انجام بتیه، همین را میگن وسوسه. خب باید انسان در این حالت چه کارها را باید انجام بتیه، درباره او انشاءالله که درس است. خب فصل اول. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تجاوز عن امتي ما وسوست به صدورها. از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که فرمود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند همان الله سبحانه و تعالی در گذشته است از امت من، یعنی معاف کرده است، گذشته است از امت من اون چیزایی که وسوسه کرده می شود یا اندوخته می شود در دلهایشون. خب یعنی که پیدا می شود. خب یعنی ان العبد لا يؤاخذ بما ما لم يعمل، یعنی مؤاخذه نمی شود مادامی که عمل نکنه. خب و اگر چه عزم کند به یک معصیت و عزم کرد یعنی که انجامش ندهد. بعضی علما با همین مذهب گرفتن. خب و دیگر بعض علمای دیگه میگن که نه، اگر که ثواب همی است که اکثر فقها میگن و محدثین این که مؤاخذه میشه اگر عزم قصد یک گناه بکنه، لیکن
دون الهم، یعنی همت دونی چی همت کردن. بالاخره در اینجا لفظ حدیث همی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که الله سبحانه و تعالی درگذشته است از امت من اون چیزهایی را که وسوسه انداخته می شود در دلهایشان، بعد این وسوسه ها می آید ما لم تعمل به او تتکلم، مادامی که همون را عمل نکنه، انجام نتیه، یا اینکه به همون گپی که در زبانش یا در دلش میگذره که باید بگه همون را نگه، اگر گفت بعد چی می شود؟ مؤاخذه می شود. متفق علیه. این حدیث رو بخاری و مسلم روایت میکنن. خب وعنه رضي الله عنه قال جاء ناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم. و از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که فرمود یک جماعتی از اصحاب پیامبر صلی الله علیه وسلم پیش پیامبر صلی الله علیه وسلم آمدند و فسألوه، پرسیدن پیامبر صلی الله علیه وسلم را انا نجد فی انفسنا ما یتعاظم احدنا ان یتکلم به، یعنی ما میویم در جان خود، در نفس خود، در بگیم دل خود چیزهایی را که بزرگ میدونیم، یکی از ما سخن گفتن را با او، یعنی در زبان آوردن شو ما همین، یعنی بسیار گناه کلان یا اینکه کفر یا شرک میدونیم. خلاصه رسول الله صلی الله علیه و آله گفت او قد وجدتموه، آیا همین واقعه را شما در دلتون میوه؟ گفت که و بعد از او با میوه که همین خیلی در دل شما میگذره که همون را نگی به مردم، یعنی میترسه از بیان کردنش؟ گفتن که نعم بله. گفت که ذاک صریح الایمان رواه مسلم، یعنی انا من کار شما ایمان با صراحت همین را میگن. خب که انشاءالله در باره همین یک کمی چیز بکنیم، شرح برای شما در این باره بگیم. من الامور التي تفسد القلب الخواطر السیئه، از کارهایی که دل انسان را فاسد میکنه همین وسوسه ها، خاطره های بد است که قد تصل الى تفکیر فی ذات الله، گاه بر فکر کردن در ذات الله سبحانه و تعالی می انجامه که الله سبحانه و تعالی مثلا چگونه باشه و چه خیل باشه و گفته همین خیل، لا فی نعمه و آلائه، نه در باره نعمت های الله فکر کردن، نه در باره ذات الله سبحانه و تعالی. دیگه و التمادی فی هذه الخواطر قد یؤدی الى الكفر نعوذ بالله والهلاك، یعنی بردوام همین فکرها را بردوام در خاطره انسان اومده و با همین فکر کردن که الله چطور باشه و چگونه باشه و خلاص همین خیل، این انسان هم میکشه میبره به کفر و هلاکت. پس واجب است بر مسلمان هنگامی که خطور میکنه برای انسان همین فکرها چیکار کنه؟ باید ای یستعیذ بالله تعالی منها و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگه، ای طرف چپش 3 بار کم کم توف کنه. درست شد؟ راه خلاصی از همین ها. و در همین حدیث مبارک میفرماید که اصحاب پیامبر صلی الله علیه و آله اومدن پرسانش کردن که ما هم خیلی در نفس خود میویم چیزهایی را که ما بزرگ میدوریم، یکی از ما او را گپ بزنیم. سبحان الله. خب برای که در قبیح خیلی قبیح است و ما این را بسیار بد میبینیم. خب نه که همین در خاطر ما میویم همین طریق است. رسول الله صلی الله علیه و آله تأکیداً از اونها میپرسه که آیا همه چیز در شما رخ میدهه و آیا بعد از اینکه در خاطر شما میوید شما هم خیلی واقعا بد میبینه که او را آشکار بگه یا که گپ بزنه؟ گفتن که بله. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود که ذاک صریح الایمان، یعنی این انکارکم، البته انکار کردن شما همین فکرها رو بد را، همین فکرهایی که بزرگ هستن، یعنی آشکار کردن اونها سبب است در اینکه چی است؟ شیطان دلیل است بر صدق ایمان لدیکم، یعنی یتسبب فیها الشیطان دلیل علی صدق الایمان، یعنی سبب همین گناه و همین انداختن همین وسوسه شیطان است و شما را ای فکر بد میآید و مثلا نمیفوره شما را که اینها را بیان بکنه، این سبب صدقیت و صادق بودن شما در ایمان شما است. خب و دیگر و چین که شیطان القا میکند شبهه ها را در دل مردم به اینکه الله سبحانه و تعالی خالق است
پس الله آفریدگار تمام جهان باشه. فمن ذا الذی خلقه، کدام کس با الله را آفریده است. همین خیلی نعوذ بالله وسوسه ها، این چیزها فکرهای شیطان است. والمؤمن الحق یلقی هذه الشبهات خلف ظهره، مؤمن واقعی و حقیقی می اندازد همین شبهه ها را در پشت سرش، یعنی استعاذه طلب میکنه، پناه طلب میکنه به الله از شیطان. و در این حدیث بیان میکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم که شیطان وسوسه میکند برای ابن آدم، یعنی فرزند آدم، تا اینکه یخرجه من الایمان، او را یعنی خارج میکند از ایمان، مؤمن رو برحذر میدارد رسول الله صلی الله علیه و سلم در این، و بیان میکند که موقف مسلمان و مؤمن از وسوسه های شیطان و القای شبهات باید خاموش باشه و گپ نزنه، بلکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم گفته پناه طلب کنه. خب و دیگر حدیث متفق علی بخاری و مسلم است که و عنه از ابو هریره رضی الله عنه روایت میشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا، یعنی یک شیطان پیش شما میآید، در دل شما میآید، یعنی میگوید که الله سبحانه و تعالی یعنی آسمان را آفرید، مثلا الله سبحانه و تعالی زمین را آفرید، الله سبحانه و تعالی آدم را آفرید، حتی یقول من خلق ربک، تا اونجایی که این وسوسه می اندازه که پروردگار تو را که خلق کرد. فاذا بلغه، وقتی که این در این حد رسید، فلیستعیذ، رسول الله صلی الله علیه و سلم راه نجات را نشان داد که فلیستعیذ بالله ولینتهی، ای الله استعاذه یعنی پناه طلب بکنه، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگه و از این فکر باز بیسته، کاملا خود مصروف یگون کار دیگه بکنه. متفق علی. خب و عنه رضی الله عنه، از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا یزال الناس یتساءلون، همیشه مردم یکدیگر پرسان میکنن، بعضی آنها از بعضی دیگر، اینا کی آفرید، اینا کی آفرید، اینا میخیل، حتی یقال هذا خلق الله یا خلق الله الخلق، یک کس میگه که اینا الله مخلوقات را آفرید. فمن خلق الله، نعوذ بالله، فمن وجد فی ذلك من ذلك شیئا، کسی که همین چیزها را در دلش یافت، فلیقل آمنت بالله و رسوله، بگه باید فوراً بگه که من ایمان به الله آوردم، ایمان به رسولان الله آوردم. متفق علی، این بخاری و مسلم است. و عن ابن مسعود رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ما منكم من احد الا وقد وكل به قرینه من الجن، یعنی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هیچ یک از شما نمی باشد مگر اینکه موظف کردش یا که وکیل قرار داده است یا اینکه موکل کرده است با او یک همنشین از جن، یعنی منظور در اینجا شیطان یا که جن. خب و قرینه من الملائکه، یک همنشین از ملائکه ها هم داره. نزدیک صحابه ها گفتن و ایاک یا رسول الله، تو هم همچنین هستی یا رسول الله؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت و ایای، بله منم، ولکن الله اعاننی علیه، ولکن الله سبحانه و تعالی پیروز گردانیده است و یاردم داده است من رو بر علیه او شیطان یا اینکه جن. فاسلموا، پس من چو کردم سلامت ماندم از همین وسوسه های چی شیطان. فلا یأمرنی الا بخیر، حتی همون شیطانم یا که همون جن رم مرا به کار خیر امر میکنه، همیشه به کار خیر امر میکنه. رواه مسلم، این در صحیح مسلم است. خب یعنی وکل به قرینه من الجن، معنیش این است که لکل احد من بنی آدم، هر یک فرزند آدم یک صاحب، یک همنشین از ملک فرشته داره و یک همنشین همراه دائم داره که همراهیش میکنه شیطان، و او دائم در پهلویش نزدیکیش میباشه
یعنی که کسی که قرین همراهش از ملائکه هست امر میکنه و انسان به کار خیر و انجام دادن کار خیر. و خلاصه او شیطان باشه او را وسوسه میکنه که کار بد انجام بتیه. اهریمن رسول الله صلی الله علیه و گفت که فاسلموا، من تسلیم شدم، سلامت موندم. فهمو سلامت موندم. انا ای وسوسه اون که مرا به هیچ چیز نمیتونه وسوسه کرده مگر که کار خیر برای من امر میکنه من انجام میدیم. خب و از انس رضی الله عنه روایت است که فرمود رسول الله صلی الله علیه و فرمودند ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم متفق علیه. و انس رضی الله عنه میفرماید که شیطان جاری میباشد در همین خون انسان، یعنی در انسان در همون رگهای خونگردش. سبحان الله، در اونجا توانایی الله بروش دادگی میدروید چی میکنه اغوا می اندازه انسان رو و دیگه وسوسه میکنه و این همی کارو را میکنه. به همون خاطر برادرای عزیز و موحد از این وسوسه ها و از این مثلا چی هر روز باید موحد و یک انسان مسلمان وقتی رو بکنه قرآن تلاوت بکنه. نیم پاره قرآن یا که یک چند ورق قرآن رو باید هر روز این وظیفه انسان باشه. صبح هست یا اینکه بعد از نماز عصر است خلاصه. و دیگر اینکه پناهگاه مسلمان به نام یک کتابچه میدک است، همین تلفن ها حتی همون هست به نام حسن المسلم، یعنی پناهگاه مسلمان. خیلی جالب با آیات قرآن و احادیث هایی که ذکر صبح و شام داره او این را باید ذکر بکنه تا اینکه از این مکر و وسوسه ها و ترفند شیطان در امان بمونه. به خاطر که در سوره قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس، یعنی بگو ای محمد علیه السلام پناه طلب میکنم به پروردگار مردم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس، پادشاه مردم، اختیاردار مردم، اله الناس معبود مردم. ای کیت پناه طلب میکنم من شر الوسواس الخناس، ای شر وسوسه کننده پنهان شونده. خناس همین کسی را میگن که یک بار میره و نابود میشه و چند لحظه گم میشه و نیست، با میبینی با میویا، با یک چند مدت میره و با نابود میشه و با میزنیش مثلا با میویا. همین خیلی شیطان و همین جین یا اینکه شیطان همین صفت داره. وقتی که انسان ای الله سبحانه و تعالی ای شر او پناه طلب کرد و ذکر الله کرد و مثلا با ذکر الله و یاد الله باشه، این وسوسه ها کاملا ای او گم میشوند، این وسوسه های شیطان در اون نزدیک نمیشوه. وقتی که یاد الله غافل مونده دائم در لهو و لعب و همین طریق خبر، پس شیطان همراه او میباشه که در دیگه جای قرآن الله سبحانه و تعالی میفرماید که و من یعرض عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا فهو فساء له قرین. یعنی هر کسی که از ذکر الله رب العزت غافل بمونه و در ذکر الله سبحانه و تعالی نباشه، یک شیطان همراه او دیگه شیطانا میشه و مقیض میشه بر او. پس بدترین شخصیت و بدترین ذاتی که همین شیطان است دیگه و او است دیگه. هر کاری بد و هر کاری که رخ میده انجام میده دیگه و او خلاص نمیاد مگر با چی؟ با ذکر الله، با تلاوت قرآن، با همین چیزها. خب به خاطری که رسول الله صلی الله علیه و اینجا گفتیم در میگه که شیطان جاری است در انسان، از انسان در همین رگای خونگرد سبحان الله میگرده میچرخه. خب و که این گفتی یک نابود میشه گم میشه دائم در چیز میمونی، ورنه حالت خراب است دیگه. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد فيستهل صارخا من مس الشيطان غير مريم وابنها متفق عليه. و از ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند
هیچ فرزند انسانی نیست که تولد بشوه مگر که او را مسی میکنه. اینجا قطعی دستش مسی کردن یعنی قطعی دستش مسی کردن اینجا میکپه یا اینکه به معنی که میویا میپوچه سبحان الله، یا اینکه با دستش هم تا مسی میکنه میکپه هم بچه را میکپه. شیطان حینی که تولد میشود بچه سبحان الله یعنی یک جین است انسان نمیبینه ایرا، وقتی که میگه همین کار میکنه فیستحیلو بلند میکند همون بچه چیغ میزند، صارخان یعنی بلند میکند در حالی که چیغ میزند. من مس شیطان از همون مس یعنی از جهتی همون دستی پلیدش که میرسه داد میزنه همون آوازی همون است. لیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت غیر مریم و فرزند مریم عیسی علیه السلام که همین درو نکرده است همین کار. متفق علیه. و بازم ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنه که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم سیاح مولود حین یقع نزغه من الشیطان متفق علیه. یعنی سببی چیغ زدن یا فریاد زدن بچه میده که نو تولد میشوه این که واقع میشوه ایمون یک وسوسه از وسوسه های شیطان است. یعنی که نزغتون به معنی طعنتون یعنی قطعی نیزه یک کس میزنه که شکاف مینی یا که قطعی سوزن همون را میگن نزغون در زبان عرب. خب یا اینکه مس چی وسوسه یا اینکه نزغ به معنی همون زدن خلاصه. رسول الله صلی الله علیه و همین حدیث رو میگوید که از جمله شیطان همین چیز شیطان اثری همون نزغ شیطان است. و عن جابر رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان ابلیس یضع عرشه علی الماء. البته ابلیس یعنی شیطان میموند یعنی سریرش رو، سریر یعنی همون کراوات میگن یا که بگیم که همون تخت خود رو بر بالای آب، بعد از اون یبعث سرایاه و همین سریه میفرسته یعنی یک همون لشکر خود رو بچه های خود رو یعنی جمع سریه و هو قطعه من الجیش میگن اصلا تا اینکه برامون فتنه با اندازن همین را میفرستد. خب یفتتینون الناس یعنی مردم گمراه بکنن فتنه بدازن. فادنهم یعنی نزدیکترین آنها با شیطان از روی منزلت، از روی دوستداری، از روی احترام اعظمهم فتنه کسش که مردم زیادتر گمراه کنه و با فتنه با اندازه آنموای. و دیگر اینکه چیکار میکند یجی و احدهم فیقول یک از هم فرزندای شیطان لشکرش میاد برای شیطان میگوید فعلت کذا و کذا این کار انجام دادم این خیلی کردم اونو خیلی کردم خلاص این رفت زنا کرد دیگرش رفت ایت کرد. فیقول ما صنعت شیئا شیطان میگوید که هیچ کاری انجام ندادی. قال میگوید که ثم یجیء احدهم یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که بعد از اون یکی از اونها میآید یعنی فرزندای همون بگیم که یا که همون لشکری شیطان میآید و میگوید که خب میگوید که ما ترکته حتی فرقت بینه و بین امرأته یعنی فلانی انسان من نگذاشتم تا اینکه بین زنش و بین خودش جنگ انداختم و او را جدا کردم. سبحان الله. یعنی برادرای عزیز همین سببی که بعضی کارها میشوه سبب در بگیم که چی ویرانی همین عائله های مسلمان میشوه. مرحله های اولش همین چیزهای سر میدیه که یک کارهایی هستن که هیچ اساس ندارن در شریعت و هیچ یک کارهای به معنی یک کارهای چی هستن روی همونها بحث مناظره میشوه. این رو فوراً باید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم همین چیزا بگی و از خانه بیرون شای دیگه زیاد بحث مناظره نکنی. درست شد؟ چه این مرحله های وسوسه شیطان است و شیطان از همین کار بسیار خوش میشوه بین مرد و زن یک نزاع درگیری باشه و همین ها جدا شوند از هم بپاشند. سبحان الله. و وقتی که همین چیز در میگیره و رخ میدهه فوراً باید که از اونجا بیرون شای تا اینکه همین کشمکش
بر دراز نکشه و سبب از هم پاشیدن نشوه. چون که ابلیس لعین یکی از لشکرهای ابلیس لعین برای ابلیس میگه که ما ترکته حتی فرقت بینه و بین امرأته، او را نگذاشتم فلانی را تا اینکه بین خودش و بین زنش جلوی انداختم. قال فیدنیه منه، یعنی بچه همون لشکرش نزدیک خودش میکنه و برایش میگه که نعم انت، بهترین تو کار انمی تو کردی، بهترین انجام دادی. اعمش یعنی احد روات حدیث میفرماید که اراه قال فیلزمه، یعنی رسول الله صلی الله علیه و میگه که همین روایت کرد که یعنی او را میگیره معانقه میکنه، در بغلش میکشه، خوب فشار میتیه میجکه و او را دوستداری میکنه که کاری بهترین تو کرده. رواه مسلم. خب و از جابر رضی الله عنه حدیث روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الشیطان قد ایس من ان یعبده المصلون، البته شیطان ناامید شده است که مردم او را عبادت بکنن، نمازگزارها. مصلون یعنی نمازگزارها، یعنی المؤمنون یعنی مؤمنها. یعنی عبادت شیطان عبادت بدها است، یا اینکه ناامید شده از شیطان اینکه یعود احد المؤمن الى عبادت الصنم، یعنی یکی از مؤمنها بر بتپرستی بگرده. خب و یا اینکه مثلا ناامید شدگی در جزیره العرب، جزیره محمد علیه السلام، کسی با بتپرستی دوباره همو جاهلیت باری بتپرستی میکنه، تاری بتپرستی بکنه کی جزیره العرب یعنی جزیره محمد علیه السلام، مکه و مدینه. یعنی خب خلاصه در همون مکه و مدینه که منشأ علم چیز یعنی وحی نازل میشه در اون منطقه، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود شیطان ناامید شده است که در اونجا بتپرستی دوباره رواج بیاوه. ولکن فی التحریش بینهم، ولکن از همین عداوت و کینه انداختن و درگیری بین مسلمان ها در اونجا که بین مسلمان ها درگیری باشه چی باشه، از این چیز چی ناامید نشده است. یعنی التحریش بینهم یعنی فی اغراء بعضهم، اغوا کردن شوراندن بعضی آنها بر بعضی دیگر و تحریض کردن به بدی بین مردم، مثلا من قتل و خصومه، یک دیگر بکشن، یک دیگر مثلا همین کارا رو بکنن. این چیز ناامید نشده است که این کارا میکنه. خب ایرم امام مسلم این حدیث رو هم روایت میکنه، در صحیح مسلم است. خب اینجا رسیدیم انشاءالله در همین کتاب امام باب وسوسه، باب فصل دیومش است از درس دیگر درس ها انشاءالله ایرا برای شما میگذاریم با فضل الله سبحانه و تعالی. و سبحانك اللهم و بحمدك و اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.